آیا تا به حال فکر کرده اید پشت لبخندهای پنهان در کوچه های قدیمی شهر چه رازهایی از رنج و بی‌عدالتی خوابیده است؟ یا در گرمای بیرحم جنوب و در ازدحام بی‌تفاوت شهر زنی به نام کنیزو در آتش جهل و تعصب می‌سوخت؟ این داستان روایت اوست. در دل کوچه پس کوچه هایی که بوی شرجی و عرق در هم می‌آمیزد و در میان امواج و خروشان بی تفاوتی داستان کنیزو از منیری روانی پور جان می‌گیرد. این روایت تکان دهنده نه تنها پرده از حقیقتی تلخ در مورد زندگی زنان در جامعه مرد سالار برمی‌دارد، بلکه شما را به سفری عمیق در روان احساسات دختری به نام مریم میبرد. دختری که شاهد خشونت پنهان و آشکار علیه زنی می شود که نامش خود نمادی از رنج است. آماده اید تا با چشمانی باز به آینه تمام نمای بی‌عدالتی خیره شوید؟ سلام دوستان، من مویا هستم و به کانال خودتون افسانه های کهن پارسی خوش آمدید. کنیزو مرده بود. مریم از مدرسه که به خیابان رسید مردهای دم عرق فروشی توکلی را دید که چادر زنی را میکشند که پایش از جوی کنار خیابان بالا آمده بود. آنها از خنده ریسه میرفتند. عرق فروشی کنار خیابانی بود که چند صد متر آن طرفتر از مدرسه مریم میگذشت. زنگ مدرسه که زده میشد بچه‌ها به خیابان میریختند. زنهای آبادی‌های نزدیک هر کدام با زنبیل پر از بازار میآمدند و به عرق فروشی که میرسیدند تف میانداختند و راهشان را کج میکردند. روبروی عرق فروشی میدان خاکی بزرگی بود که هر روز غروب مردها در گوشه و کنارش دور هم جمع می شدند. سر بطها را با کف دست می پراندند و با پاکتی پسته خستگی روزانه را تن در می کردند. مریم حس کرد که پاهایش بلای جلو رفتن جانی ندارد. انگار چیزی در دلش رنبیده بود. دستی به پهنای دست تمام آدمهای میدان گلویش را می فشرد. چشمانش می سوخت. دلشوری غریب آزارش می داد. جمعیت هر لحظه زیادتر می شد. مردی با صدای بلند کل می زد. دیگری بشکن زنان قنبل می جنباند. چند تایی زن آن دورتر ایستاده بودند و زیرپوزی می خندیدند. حمالهای بازار انگار جن خبرشان کرده باشد با جلهای خاکی رنگ خود سر کلهشان پیدا شد. نیش همه باز بود و چشمهایشان برق می زد. گرمای آفتاب تن را می سوزند. صدای موج‌های دریا که به ساحل می‌خوردند از دور دست می‌آمد. از مدرسه که مرخص شدی گراس بیا خونه. برپرید کلاه سرمون رفته. اینجا جای خوبی نیست. صدای مادر بود که تازه جلو پلاسشان را جمع کردی و به شهر آورده بود. آبادی کنار ساحل بود. مریم هر روز صبح کله سحر با صدای ماهیگیرانی که از هیلو می‌آمدند بلند می شد و با بچه‌های دیگر آبادی به شهر می. مادرت دریای بزهای مادر بزرگ دل پردردی داشت. هوا که فستی کنه دریا تو رخت خوابمونه. اگه تو جهاز زندگی کنیم کمتر موج می خوریم. مادر پوزه بزهای لاغر مادر بزرگ را می گرفت و می پیچاند. با تیشه به جان شاخ پازن می افتاد. آخر سر خسته موهایش را می کشید و می خواند. و مرگ بواد و بزها با دنده های در آمدی و پاهای لاغر و مردنی لباس های روی بند را می جبید و تا مادر به خود بیاید آنها را پرپری می کرد. آهوی مادر بزرگ معصوم و بی صدا گوشه می ایستاد و مادر را نگاه می کرد. هره چه درازه، بکش ایور. کنیزو با پیراهن پر از گل و لجن روی زمین کشیده می شد. بوی لجن تمام میدان را پر کرده بود. شاخه از خار به موهایش چسبیده بود. کنیزو بالا بلند با 2 چشم میشی و پوست شکلاتی از کوچه می گذشت.
بوی خوشش همه جا میپیچید. مردهای شهر انگار که رد بویش را گرفته باشند از کوچه رد میشدند و فریاد مادر تمام روز بلند بود. دم در می ایستاد جارو به دست. چیه ای همه کوچه رد میشین؟ چی میخواین اینجا؟ مادر فریاد زدن یقه پدر را میگرفت. کدوم قرنساقی اینجا رو به تو غالب کرده؟ بگو تا جد آبادش بدم دست زنش. آبادی با مادر بزرگ و آهویش و بزهایی که از گشتگی دنده هایشان در آمده بود تنها مانده بود. آنها به شهر آمده بودند تا دیگر بزها در دیگ برنجی را باز نکنند، تا آردها را نخورند و شکمشان ناگهان ورم نکند و مادر با تیشه به جان آنها و به جان خودش نیفتد و صدای موجهای دریا و شبهای تاریک بی برق آبادی نهراسد. به شهر آمده بودند بیان که بدانند همسایه هاشان چه کسانی هستند و تنها کربلای باقر، همسایه روبرو که از شیهه های بی امان مادر عاجز شده بود، پا به پای او به شهربانی و کلانتری کشیده می شد. شهر مثل آبادی نبود که آدم از لای میله های پنجره دستش را زیر پشنگه های موج دریا بگیرد یا کنار آهوی مادر بزرگ بنشیند و کف دستش را که هنوز بوی خطکش مدرسه را میداد رو نشان بدهد. دریای شهر دور بود و صدای بزهای دریا آدم را خودصدار می‌کرد. صدای بزها نبود و صدای شربه مادر بزرگ که می‌کاند آدم توی شهر دق می‌کرد. تو پنجره نشستی که چه؟ مگه نمی‌فهمی اینجا شهره؟ روز سرشون خراب بشه. مگه نمی‌بینی سلیته رد میشه؟ بی‌اعتنا به مادر به میله ها چسبیده بود. 2 چشم معصوم آشنا از دور می آمد. انگار آهوی مادر بزرگ بود که غمگین و گله‌مند با قطره اشکی که همیشه توی چشمانش غلط می‌خورد و نمی‌افتاد می آمد که آنها را نگاه کند، که ببیند مادر با چه خنده‌ای اساس را پشت وانت می‌گذارد، که مادر بزرگ چطور با قد خمیده ایستادی و به پهنای صورتش گریه می‌کند. آهو ایستاده بود و نگاه می‌کرد. چشمان سرمه کشیدش همه آبادی را گرفته بود و بازها دور از مادر ایستادی و به چمدانهای لباس با حسرت نگاه می‌کردند. موجهای دریا کف‌آلود به طرف آسمان کشیده می‌شد. آهو نگاه می‌کرد، مظلوم و آشنا. او نمی‌دید که پدر پشت فرمان نشسته است که بار و بندیلشان را بار کردند، که مادر از مادر بزرگ خداحافظی کرده است و حالا دارد داد می‌کشد. اوهوی، چرا ماتت برده؟ هنوز نیومده سر به هوا شدی؟ مادر او را پایین کشیدی و پنجره را محکم بسته بود. بازم که تو کوچه رفتی؟ دهاتی جا شهر جفره که نیست. نمیخوای آدم بشی؟ تو کوچه میرفت که تنگ بود و خفه، با گلهایی که به پا میچسبید و مثل خاک آبادی نبود که نرم باشد تا او بتواند جای پاهای خودش را نگاه کند، تا بتواند با انگشت شکل شاخ شکسته پازن را بکشد و شکل آهوی مادر بزرگ را. میرفت تا دوباره او را ببیند که بلند بالا بود و سبزه، با 2 چشم سرمه کشیدی آشنا. سلام عینی. پنجره ها را میپایید و دستی به سر مریم میکشید. گاهی خم میشد او را میبوسید و به سینه میفشرد. این شکلات از کجا آوردی؟ اون زنه بهم داد. کدوم زنه؟ همون که مثل که کوچه رد میشه. بی پدر از سلیته ها چیز میگیری؟ مادر به جان او افتاده بود و تنش را با جارو سیاه کرده بود. ما تو دهمون آهو داریم. چه خوب. اسمش چیه؟ او آهوه، اسم نداره، اما خیلی خوبه، مثل شماست، یعنی چشماش. مریم آهوی مادر بزرگ را دوست می داشت. آهو زیر سایه دیواری می نشست و با چشمان غم گرفته جهان را می پایید. میگم اسم شما چیه؟ اسمم کنیزه. کنیز. پس اسم آهو نیست؟ از کوچه که رد می شد بوی عطرش در خانه می پیچید و او را به طرف پنجره می کشد. چی میگی با خودت؟ سلوات می فرستم. برا چی؟ برا بو. استغفرالله.
مگه هر بوی خوشی سلوات داره دختر؟ بوی گل محمدی که نیست، بوی یه سلیته است. پاشو برو درستو بخون. گاهی وقتها که از کوچه میگذشت مادر در حیاط را با سر صدا میبست و پشت در بلند کل میزد. روزهای اول مادر 2-3 بار جلویش ایستاده بود. نانجی باید از اینجا بری. تو خرجیمو بده تا نانجیبی نکنم. دستای کنیزو میلرزید و اشکی که همیشه توی چشمش غلط میزد راه باز میکرد و سر میخورد تا به گوشه لبهای باریک و فشرده‌اش میرسید. مادر خرجیشو میدی؟ خرجی کی رو؟ همون. مادر جون او زن خوبی نیست. چرا مادر؟ خانم میفهمی؟ خب خانم معلمم هم خانمه. نه مادر او نانجیبه. نانجیب یعنی چی؟ اکه هی چقدر میپرسی. یعنی که 100 تا شوهر داره، از 100 تا هم بیشتر. تمام مردهای دنیا شوهرای او هستن. بابا هم هست. بابات هم اگه بخواد میتونه شوهرش بشه. پس چرا نمیره خونه او خرجیشه بده؟ دختر میذاری آشپزی کنم یا نه؟ برو بیرون، دود چشماتو کور میکنه. بوی عرق با بوی خوش دریا قاطی شده بود. از زمین لهیب گرما زبانه میکشید. سگها با پوزه های دراز لاولای آشغالهای گوشه میدان میگشتند. زنها پیدایشان نبود. مریم به جمعیت نزدیک شد. مردی با یک بطر عرق بالای سر کنیزو ایستاده بود. جمعیت به مرد میدان میداد. نیش همه باز بود. مرد با کف دست محکم به ته شیشه زد. چوب پنبه رو پاهای کنیزو افتاد و سر خورد پایین. جمعیت با لذت میخندیدند. مرد شیشه عرقی را به جمعیت تعارف کرد. بفرمایید، عیش تا صبحه. و شیشه را گرفت و تو گلو خالی کرد. عرق روی چانه اطراف دهانش میریخت. صدای شیشکی و خنده آدم‌های میدان گرما را پس میزد. مرد چشمهایش را بست و سرش را تکان داد. حالا شیشه نیمه خالی را رو سر کنیزو گرفته بود. الان غسلش میدم. غسل. شیشه را خالی کرد. جمعیت کج و راست شد و لرزید. صورتها دور و دورتر شدند. تنها یک ردیف دندانهای زرد و درشت و چشمهای ورم کرده بزرگ و بزرگتر می شد و به طرفش می آمد. حالا می افتم زمین، چه افتضاحی. می افتم همینجا تا غروب زیر دست پا دکه می شم. کاشکی مادر بود. کاشکی بود. چیزی در گلویش می سوخت. دلش برای دستهای کلفت و سنگین مادر تنگ شده بود. دستهای کلفت مادر که پوزه بزها را می مالید، که ژاندارم‌های آبادی را توی پاسگاه می چپاند، تنها می جنبید و مریم به زور خودش را نگه می داشت. نکن بابا، گناه داره. حیف، بد مالی نبود، اما ای عرق بد مصب. ای زودتر از همشون خراب شد. نکن بابا، نکن، همین تو بودیم که خرابش کردیم. فاتحه، جر و بس نکنید، اونم براسی سلیته. دستهای کنیزو بی حرکت دو طرفش افتاده بود. اسمهای روی گردنش انگار درشتر شده بود. این اسمهایی که روی گردنت نوشتی اسمهای شوهراته؟ نه عینی اسمهای دوستامه. مادرم میگه 100 تا شوهر داری. مادرت درست نمیگه. دوستاتو خیلی دوست داری؟ ها، آدمای خوبی بودن. آدم خوب خیلی کمه. اسم منو می نویسی اونجا؟ اسم تو رو اینجا می نویسم، رو دلم. بوی عرق همه جا پیچیده بود. دریا با همه خود مریم را دلواپس می کرد. زمین شوره بسته زیر پای جمعیت به کندی نفس می کشید. حمالی پیراهنش را در آورده بود و می چراند. عده‌ای لخت شده پیراهنشان را صاحبانه سر کرده بود. مرد سر کنیزو را شسته بود و می‌خواست شیشه عرقی را توی دست کنیزو جا بدهد. چته دور بر یخچال میپلکی؟ میخوام آب یخ درست کنم ببرم پشت بوم. آب باریکلا.
میگم جا چی؟ جا بندازم؟ نه، هوا شرجیه، خیس میشه. خرداد ماه بود. شبهای شهر روی پشت بام ها میگذشت. کپه‌های نور تا دیر وقت اینجا و آنجا تاریکی را پس میزدند. گاه گاهی صدای خنده بچه ای از تاریکی میگذشت. آبادی شبهای خوشی داشت. پس این که میشد صدای مادران تا قبه میرفت. هی هی منیرو، مریمو، سدو، نصف شویه، بمبک بخوردتون. هی هی. بچه ها به زور لخت و خیس آب از دریا دل میکندند. آبادی دیر وقت شب با صدای مردانی که روی پشته های خاک نرم از دلیران تنگستان میگفتند به خواب میرفت. شبهای شهر آدم را بی‌حوصله میکرد. مریم فلاکس را پشت بام برد. نرم بادی که بوی شور دریا میداد به صورتش خورد و خنک شد. آسمان پر از ستاره بود. ستاره‌ای روشن بالای سر آبادی ایستاده بود و چشمک میزد. خنده آشنا او را به طرف دیوار کشاند. دیواری که بام خانهشان را از بام‌های دیگر جدا میکرد. 4 مرد روی فرشی کنار باغچه نشسته بودند. کنیزو لباس طلایی بلندی به تن داشت. موهای سیاهش حلقه حلقه دورش رها شده بود. آرنجش را روی زانوی مرد چاقی گذاشته بود و قاشق ماست را به دهان می‌برد. استکان خالی کنارش بود. مرد استکانش را جلوی دهان کنیزو گرفت. کنیزو آن را سر کشید. مرد موهای او را ناز می‌کرد. نوش نوش. سر مریم گیج رفت. شقیقش تیر کشید. چشمش تار شد و لابلای مه کنیزو را دید که بلند شد آمد وسط. پیچ تابی به تنش داد. استکان را روی پیشانیش گذاشت. انگار کسی از دور آواز می‌خواند و بشکن می‌زد. کنیزو لابلای مه می‌پیچید. ستاره ها قیقاج می‌رفتند. مریم از سرما می‌لرزید. چشمهایش را محکم می‌بست و دوباره باز می‌کرد. کنیزی روبروی هر کدام که می‌رسید خم می‌شد. آنها دستشان را از جیب شلوارشان در می‌آوردند و به یقه کنیزو می‌بردند. دیوار را گرفته بود که نیفتد. دهانش تلخ بود. انگار کسی با چکش به سرش می‌کوبید. دنیا مثل خار ماهی توی گلویش گیر کرده بود. همه چیز با صبح فرق داشت. صبح دیده بودش. چادر وال آبی رنگی سرش بود. نرم می‌آمد. مریم کارنامه‌اش را گرفته بود. ها، شیری یا روبا؟ شیر. میری کلاس چند؟ 4. باریکلا. درس بخون. هیچ چی بهتر از درس نیست. تو درس خوندی؟ نه، کس و کاری نداشتم که. میخوای یادت بدم؟ آسونه، خیلی آسونه. دیره دیگه نمیشه. عینی چشم سیاه. حالا کنیزو با لباس طلایی بلند میرقصید. شانه‌هایش را تکان میداد و دستهایش تو هوا بشکن میزد و آنها دورش کرده بودند. مثل ماهی طلایی کوچکی که بمبک ها دورش گرفته باشند و نداند که کجا باید فرار کند. دریا آرام بود. کنار سد می نشست. سطح دریا با پولک های نقره‌ای توی آفتاب برق می زد. موجهای نرمی از دور سینه کشان می آمدند و زیر پای مریم پخش می شدند. ماهی طلایی کوچک کنار سد بازی می کرد. سرش را از آب بیرون می آورد. قوسی در هوا می زد و دوباره به زیر آب می رفت. لحظه‌ای بعد خودش را روی سطح آب ول می کرد. بی خبر از بمبک ها که ناگهان رسیده بودند و بعد دریا سرخ می شد. دهان بمبک ها همیشه تکان می خورد. همیشه خونی بود. مرد چاق کنیزو را می بوسید. چانه‌اش تکان می خورد و چشمان دریده چراغ همه را نشان می داد. کاش تاریک بود. برق اصلا نبود. یا آقای عشق، زلزله بیاد. زلزله بیاد و همه چی برنبه. ناگهان ستاره ها توی چشمش پریدند و سرش محکم به دیوار خورد. سینما سیل میکنی؟ ها؟ دهان مادر کف کرده بود. چشمهای عسلی و سختش صاف توی چشم مریم افتاده بود. حالا مادر پاشنه پایش را گذاشته بود روی انگشت‌های پای او و تمام سنگینی تنش را روی پاشنه پا میزان کرده بود. پای مریم میسوخت. میخوای بدبختم کنی؟ ها؟
عرق خوری و سریت بازی سیل کردن داره بی پدر. و بعد چنگ زد و موهایش را دور دست پیچاند. مریم با او کشیده میشد. نشونت میدم. کاری کنم که تو کتابا بنویسن. مریم جمع شده بود و میترسید. مادر موهایش را میکشید، از پله ها پایین میرفت. انگار آخر دنیا رسیده بود. همینجا باش تا ما را چشات در بیارن. انبار تاریک بود و تنگ. هوای خفی و دم کرده با بوی آرد کپکزدی و برنج قاطی شده بود. تاریکی و صدای خزیدن مارها. فش فش. انگار چیزی پر میزد. قوس قیر مانند داشت. نرم بود و زیر دست فرو میرفت. خودش را به دیوار چسباند. حالا نرم روی دستهایش راه میرفت. مریم نفس میکشید. صورتش خیس بود و لبهایش را گاز میگرفت که صدایش در نیاید. از دستهایش بالا آمد. باریک و سیاه بزرگ شد. بزرگ و تمام انبار را گرفت. پیچید به کمرش و به لبش رسید. شکل مرد چاقی شد که مست بود، که زشت بود و میخواست او را خفه کند. جیغ کشید. چشمهایش را که باز کرد روی پشت بام دراز به دراز افتاده بود. پدر بالای سرش گریه میکرد. مادر قلیان میکشید. ستاره ها توی آسمان سردرگم بودند. تو اشکهای پدر ستاره چکه میکرد. نشین گریه کن، بدتر زهرش میترکه. مادر مهربان بود. به پیشانیش دست کشید. بلندش کرد و لیوانی را به دستش داد. بخور. آبرو طلاست. صبح تو کوچه پر از گل نشسته بود. دلتنگ با سنگریزی روی خاک خط میکشید. انگار چیزی را گم کرده باشد. بازی میکنی عینی؟ کنیزو بود با چادر نماز سفیدش و چشمانی که سرخ بود و پف کرده. مریم نگاهش نکرد. انگار خجالت میکشید. چی شده عینی؟ مادرت کجاست؟ بازار. انگار حالت خوش نیست. دیگه مریم زده بود زیر گریه و کنیزو دست با چه برسیده بود. چی شده؟ چی شده؟ دیگه چی؟ دیگه اون لباس نپوش. کدوم یکی؟ همون طلاییه که دیشب مو از پشت بوم. صدای گریه مریم تا انتهای کوچه میرفت. کنیزو انگار آدمی که زلزله تمام زندگیش را خراب کرده باشد تو خودش رنبیده بود. خب اینطور نیست، یعنی همیشه نیست. بعضی وقتا. نکن، اصلا نکن. بعد مادر میگه تو خوب نیستی. به همه میگه. خودم خرجیت میدم. هفته 1 تومن بیشتر از بابام میگیرم. قلکم پر از پوله. کنیزو با گریه رفته بود. صدای سپور محله می آمد و صدای تخت‌گاری او. صدای شیشکی می آمد و صدای مرد مست که بادی از خودش در می داد و با هر صدا بشکن زنان پایین تنش را به چپ و راست می جنباند. برید کنار. راه بدید، میت رو باید بلندش کنیم. ای که میت نیست. پس چیه؟ اگه زندش آدم نبود، مردش که میته. بندازینش دریا. حیف دریا. حالا حیف دریا. همین تو نبودی که وقتی روزش روز بود دنبالش موس میکردی؟ تو هم میکردی. بابا هممون میکردیم. حالا تا 10 دقیقه دیگه بو میکنه. مثل چوب خوش شده. چطور بلندش میکنی؟ خودم بلندش میکنم. صدای مرد مست بود که تلو خوران پاهای کنیزو را میکشید. حلقه ای از موهای سیاه و خیس کنیزو به پیشانیش چسبیده بود. لبهای باریک و سفیدش انگار به هم فشرده میشد. شاخه ای از خار به موهایش چسبیده بود. اسمهای روی گردنش زیر ورقه ای از شوره سفیدک بسته بود. سر کنیزو کج شده و چشمهایش درشت و گله‌مند مریم را نگاه میکرد. دستش به 3 کاسه کوچکی جمع شده مانده بود. انگار میخواست چیزی از مریم بگیرد. عیدت مبارک. کجا بودی پیدات نبود؟ رفته بودیم جفره. عید مبارکی. آهوی مادر بزرگت چطور بود؟ خوب. بیا برات خار آوردم.
خارای آقای اشک. خار؟ برای چی؟ که بخوری، بعد هر چی بخوای گیرت میاد. به آبادی رفته بود تا خارهای آقای اشک را بچیند، تا به آقای اشک التماس کند که کنیزو را از این زندگی نجات بدهد. غروب تنگی بود. امامزاده خلوت. مادر شمع روشن میکرد و دعا میخواند. مادر چی میخونی؟ برای همه آدما دعا میکنم. برای همه؟ ها، برای همه بندگان خدا. گناه نداره؟ دختر جون، دعا خوندن که گناه نداره. بس به منم شمع بده. بیا، وقتی روشن کردی صلوات بفرست. مادر سرحال بود. تو چی میخونی؟ دعا. برای چی؟ که از زندگی نجاتش بده. کی رو؟ همو. مادر، دنیا پر از گدا گشنه است، برای اونا دعا کن. خانم معلم میگه او هم محتاجه مثل گدا. کنیزو افتاده بود و چشمانش مظلوم و گله‌مند مریم را عذاب میداد. چه کار کنم؟ هیچ کاری. کاشکی چشماشو میبستن. نه، مادر میفهمه. بگه کاری کنم میفهم یا میاد مدرسه به همه میگه. تو هم اینقدر نگاه نکن. حالا سپور میبرد، جمعت میکنی یا میری. اونم مست. خودت گفتی که آدم مست هیچ حالیش نیست. هر کاری میکنه. هر کاری. کنیزو لخت و اور توی کوچه آمده بود و داد میکشید. هی توف میکنید؟ میگه دل درد دارم جهنم برا خودم بخرم. تقصیر خودم نیست. عینی میفهمه. معلمش میفهمه. ها، نگاه کنید، مفت و مجانی نگاه کنید. دیگه چیزیم نمونده. نگاه کنید. رئیس شهربانی می اومد، شهردار می اومد، پیر و جوون میان. بعدش توف میکنین. توف به هیکلتون، به سر تا پاتون، به جد و آبادتون. پاسبانی نعره‌های کنیزو را خاموش کرده بود. شکر خدا حبسش کردن. پیداش نیست. مادر، اونجا چه کارش میکنن؟ اونجا آدم میشه. هر کی بره آدم میشه. اما خانم معلم میگه هیچ فایده نداره. چی فایده نداره؟ که زندانیش کنن؟ پس بذارن رو سرشون حلواش کنن؟ نه، میگه ایجوری درسته میشه. پس چجوری درست میشه؟ میگه بزرگ که شدم میفهمم. میگه خیلی کتاب که بخونم میفهمم. خوب، اینم برای معلم امساله. مادر، اینا رو باید سوزوند. زمین از گرمای آفتاب له له میزد. جمعیت منتظر نفس میکشید. سپور محدگاریش را نزدیک نعش کنیزو آورده بود. صدای اذان از گلدستی مسجد بلند میشد. بذار خودم بذارمش تو گاری. تو اگه میتونی خودتو سرپا نگه دار. مرد مست سینه به سینه سپور ایستاد. دستایش را به کمر زد و گفت چطور؟ نمیتونم بلندش کنم؟ زندش 100 بار بغلش کردم. زندش که سنگین بود. حالا نمیتونم؟ برو کنار بابا، برو پیکاره. نمیرم. لعنت خدا بر جون شیطون. برو کنار. نمیرم. این رفیق خودم بوده. خدا خواست که رفیقت بوده، وگرنه چی؟ مرد یقه سپور را گرفت. خودش را به زور نگه می داشت. بابا، رفیق همه بوده، ول کنین. آخر سر اینش دعوا میشه. نحوست مرده است، بلندش کنین. نگفتی وگرنه چی؟ ها؟ چی؟ فکر کردی تو یه بوت عرق براش خریدی؟ ها؟ یه استکون بهش دادی؟ ها؟ نامردا، همه تون نامردین. مرد بلند گریه میکرد. ابر سفیدی آسمان را پوشانده بود. سگ‌ها بر سر استخوانی به هم میپریدند. صدای اذان از گلدستی مسجد میآمد. قربون از اون برم.
مریم تازه از آبادی آمده بود. مادر شاد و شنگول بود و میخندید. شکر خدا بالاخره گورش گم کرد و رفت. کی رفت مادر؟ همون زنکه دیگه. از اینجا رفته؟ ها، بابات میگه با یکی از رفیقاش رفته. شکر خدا. کوچه رو بو گرفته بود. مریم پشت بام رفت و توی حیاط دنبال کنیزو گشت. حیاط خالی دلش را به درد می آورد. آبادی بدون آهوی مادر بزرگ. گریهش گرفت. دیگر از کوچه بوی خوش نمی آمد و دیگر کسی نبود که دور و برش را با ترس نگاه کند، دستی به سرش بکشد و بگوید حال آهوی مادر بزرگ چطوره؟ و یا وقتی اخم مریم از بوی دهانش تو هم می رفت سرش را تکان بدهد و بگوید دعا بکن، دعا بکن خدامون از این زندگی نجات بده. مادر بریم جفره؟ جفره بریم چه کار؟ میخوام آهوی مادر بزرگ رو ببینم. تو که جمعه اونجا بودی. میگم اصلا نمیشه آهو رو بیاریم اینجا؟ نه، مادر بزرگ دلش میگیره، نمیذاره. مینشست روبرو آهوی مادر بزرگ، چشمانش را نگاه میکرد که مثل کنیزو مظلوم بود و غم گرفته. مادر سرنوشت یعنی چی؟ یعنی آخر و عاقبت. پیشونی نوشت. آخر عاقبت؟ ها، نشنیدی میگن هر کی سرنوشتی داره؟ یکی خوب یکی بد، هر کی به قسمتش. مادر آه بلندی کشیدی و گفته بود هی دنیا، اگه هر کی سرنوشتش دست خودش بود. هی مگه دست خودش نیست؟ نه، از اول هر کی دنیا میاد همه چی براش نوشته شده. معلومه تا دم مرگش. خانم معلم میگه اینا سرنوشت غم انگیزی دارن. کیا؟ آدمایی که مثل او هستن. اون مادر، او دیگه رفته، تو هم داری بزرگ میشی. اینقدر بند نکن به اون. مردم بفهمن عیب میگیرن. او زن بدی بود، خدا ببخشدش. او که دست خودش نبوده. چی؟ سرنوشتش. سنگی ساق پای مریم را سوزاند. نگاه کرد. پسری با تیر کمان او را نشانه کرده بود. مرد مست استفراغ میکرد. کنیزو را توی گاری گذاشته بود. سپور دست گاری را محکم گرفته بود. عده‌ای مردد ایستاده بودند. چادرش رو بندازین روش. خیسه. میترسی سرما بخوره؟ بابا تو هم برو او بر استفراغ کن. صلات ظهرم گذشته، بری خونه هاتون. مریم دل نمی کند انگار جای آتش گرفته باشد و آدم فقط نگاه کند و کاری هم از دستش بر نیاید. دیر وقت بود و مادر نگران می شد. تا این موقع کجا بودی؟ رفته بودم کتاب فروشی. دروغ گفته بود. با صدای زنگ از مدرسه بیرون زده بود و او را دیده بود تلو تلو می‌خورد و به طرفش می آمد. کنیزو شده بود ترکیه و خیال میکردی با نسیمی از هم میپاشد و نابود میشود. تکیده بود و زرد با 2 چشم میشی غم زده که انگار بزرگتر شده بود. عینی چشم سیاه. تویی؟ ها، کنیزت. کجا رفته بودی این مدت؟ رفته بودی عروسی کنی؟ ها، اما نشد که عروسی کنم. چرا؟ تو حالت خوش نیست. کنیزو مست بود و حرفاش را میکشید. دستش را دور گردن مریم حلقه کرده بود و او را میبوسید. مریم دور و برش را میپایید. 1 هفته است میام. سر راهت نبودی عینی. فقط تو خوبی. تو معلمت. میبینی همه گذاشتن و رفتن. گفت خراب. اجتماع خراب عینی، مگه نه؟ معلمت راست میگه. خراب. کنیزو دیگر بوی خوشگذشته را نداشت. دهانش همیشه همان بوی را میداد که مریم بعضی شبها دهان پدر میشنید. کنیزو برگشته بود، اما جوری که انگار آهوی مادر بزرگ را انقدر گشنگی داده باشی
و آنقدر کتک زده باشی که دنده هایش در آمده باشد. بو گرفته. هرچی باشه میته. برید کنار. صدای سپور محله بود که خیس عرق با پیراهن شوره بسته دسته گاری را میچرخاند که راه باز کند. چادر کنیزی تو دستها گلوله شده از این سر به آن سر جمعیت فرض میشد. دست کنیزو از گاری آویزان بود و چشمهایش رو به آسمان. ابر سیاهی آسمان را پوشانده بود. مریم دید که مرد مست میخواهد کنیزو را از گاری درآورد. فریاد خودش را شنید که صدای دریا را عقب زد و تخت سینی آدمها نشست. نکن بیشرف! صدای گریه‌اش مرد را عقب راند. بابا بس دیگه، انگار فقط معطل مردن ای بودین. سپور سرگاری را رو به آسفالت داده بود و داشت چرخها را محکم میکرد. صدای گریه مریم بند نمی آمد. جمعیت جلوی چشمش پیچ و تاب میخورد. صداها دور و دورتر میشد. جوون، فقط 2 تومن، فقط 2 تومن. کنیزو دنبال مردها راه میافتاد و التماس میکرد. خسته که میشد لابلای آشغالها میگشت. شیشه های خالی را جمع میکرد و به خیال قطره‌ای یکی یکی آنها را سر میکشید. دیگر کسی رد کنیزو را نمیگرفت به جز حمالهایی که غروب تن خسته خود را به کاروانسرای خراب شده پشت شهر میکشاندند. کنیز تو آشغالا نگرد. عینی پولا میخورن. کیا؟ حمالا. بعضی شبها صدای ناله نفرین کنیزو از میدان شنیده میشد. خیر از جوونی نبینی. الهی به خاک سیاه بشینین. خناق بشه بیفته تو گلوتون. پولامو بدین. ای ای مردم. و صدای خنده حمالها تاریکی شب را میبرید. کنیز، بیا ای پولا رو برات تو آوردم. پولها را میشمرد. خب 5، 6، ای که همش خورده است. از کجا آوردی؟ قلکمو شکندم. تو دیگه از کسی پول نگیر. هر ماه پولامو جمع میکنم میدم به تو. باشه باشه عینی. مریم پشت بام میرفت و کنیزو را میدید که آفتابه به دست نشسته با سیگاری گوشه لبش نگران در اتاقی که زنی با یک مرد به داخل آن رفته بود. مرد که بیرون می آمد کنیزو آفتابه را پر می کرد و به دستش می داد. سنگی به پای مریم می خورد. نگاه کرد. سپورگاری را می کشید و می رفت. جمعیت مثل گله گوسفند دنبال گاری می رفت. کفش پاشنه بلند کنیزو به دیواره گاری می خورد. تق تق صدا می داد. بچه ها سنگ می پراندن. گاری دور می شد. صدای دریا می آمد و مرغ‌های دریایی که جیغ می کشیدند. صدای تق تق کفش کنیزو از انتهای خیابان می آمد و صدای او که التماس می کرد. جوون، فقط 2 تومن، فقط 2 تومن. داستان کنیزو روایتی نیست که به آسانی فراموش شود. حالا که این سفر عمیق در بطن ادبیات جنوب ایران را به پایان رساندید، برای ما بنویسید. کدام بخش از زندگی کنیزو یا تجربه مریم بیشتر ذهن شما را درگیر کرد؟ این داستان چه دیدگاه جدیدی درباره جایگاه زنان و عدالت اجتماعی به شما بخشید؟ نظرات ارزشمندتان را در بخش کامنت ها با ما و جامعه علاقه‌مندان به ادبیات به اشتراک بگذارید تا گفتگویی عمیق‌تر شکل بگیرد. اگر این تحلیل و روایت شما را به گنجینه‌های ادبیات فارسی علاقه‌مند کرده است، همین حالا کانال ما را سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا هیچ داستان تاثیرگذار دیگری را از دست ندهید. با لایک کردن این ویدیو به ما در معرفی این آثار ارزشمند به مخاطبان بیشتر کمک کنید. و اگر فکر می‌کنید کنیزو باید توسط افراد بیشتری شنیده شود، آن را با دوستان آشنایان خود به اشتراک بگذارید. منتظر همراهی شما در ویدیوهای بعدی با نگاهی عمیق‌تر به زندگی و ادبیات هستیم. حق یارتان.